به نام الله که بخشاینده و با رحمت است. ستایش فقط سزاوار خداوندی است که پروردگار جهانیان است، آن بخشاینده‌ای که با رحمت است، همو که مالک روز حسابرسی است. ای خداوند بزرگ، فقط تو را می پرستیم و تنها از نیروی تو مدد می گیریم. ای خداوند بزرگ، در همه امور ما را به راه درست هدایت کن، به راه آنان که نعمت عطایشان کرده ای، نه راه انسانهای ناسپاسی که بر آنها خشم گرفته ای و نه راه آن جماعتی که بی تو سرگشته و حیرانند.